من داستان این کتاب رو سال 2011 نوشتم. اون موقع هیچ ایده‌ای نداشتم که بالاخره چاپ میشه یا نه. حتی خودم رو لایق چاپ شدنش هم نمیدونستم. چاپ شدن کتابم رفت توی لیست رویاهام، ولی برای همون رویاهام هم کاری نمی‌کردم. حدود 2 سال بعدش، یعنی سال 2013، با یه آقای آشنا شدم که انتشاراتی خودشو داشت. منتها دنبال یه مترجم بود برای قصه‌های کوتاه انگلیسی که اونا رو براش ترجمه کنه. بعد من پیش خودم گفتم ایول، زبانم که خوبه، مترجمی هم که کردم، میام کار ترجمهشو براش انجام میدم که این به من اعتماد کنه و در اثر این اعتماد بعداً برای چاپ کتابم به من کمک کنه. روی این قضیه که من خیلی درگیر این بودم که اعتماد این بنده خدا رو جلب بکنم، نه قراردادی، نه حساب کتابی، هیچ چیز حرفه‌ای این وسط اتفاق نیفتاد. و خب همونجوری که کاملا میشه پیش بینی کرد، من ترجمه رو کردم، کتابم چاپ شد، ولی نه به اسم من چاپ شد، نه پولی دست منو گرفت. و من در حین اینکه تو فاز افسردگی بودم، به صورت تشنه‌وار فقط خواستم یکی رو پیدا کنم این بفهمه حال من چیه. از اون دورات تو زندگی که خیلی مهم نیست چه اتفاقی برات میفته، فقط تشنه یه اتفاق خوبی. اون زمان یه پسری بود که من حالا خیلی دوست نبودیم با هم دیگه، ولی تک و توک با هم دیگه حرف می‌زدیم، تئاتر می‌رفتیم، کتاب برای هم دیگه می‌خریدیم. چی بهش میگن اون قسمت از رابطه که خیلی معلوم نیست تو رابطه هستی یا نه. تو اون مدت این پسر زیاد به من تکست میداد و جویای احوالم میشد. برگشت از من پرسید آقا تو دردت چیه؟ گفتم راستش درد اصلی من اینه که من هیچ وقت جرأت صحبت در مورد نشر کتاب خودمو نداشتم. اینم برگشت گفت بابا من کلی آشنای ناشر دارم، جورش میکنم برات، بلند شه بیا خونمون کتاب تو رو ببینم چیه. منم با ذوق این برگای آچار که داستانا نوشته بودم گرفتم دستم رفتم خونه پسره. شروع کردم داستانو با کلی ذوق از روی برگه ها خوندن. یه 10 دقیقه گذشت این پسره برگشت گفت شیما ولی من دلم سکس میخواد. What? برگ آچارامو جمع کردم و زدم بیرون. اون هفته خیلی به من سخت گذشت. من برای خودم گریه میکردم، یعنی اولین بار بود که خودم برای خودم گریه میکردم. از این ناراحت بودم که چرا آرزوهای من با اینکه اینقدر کمن انقدر نشدنیان. اینکه 11 سال بعدش بالاخره من به خودم ایمان پیدا کردم و این کتاب چاپ شد. ولی حتی زمانی که چاپش کردم انقدر به خودم اعتماد نداشتم که توی قراردادم گفتم من هیچ پولی بابت فروش این کتاب نمیخوام، چون حتی مطمئن نبودم که فروش میره. یه وقتایی رسیدن به آرزوهامون از اعتماد به خودمون شروع میشه. به خودت اعتماد کن، چون کس دیگه‌ای به تو اعتماد نمیکنه.